قراره با هم دیگه یه مربای گلابی خوش رنگ و خوش عطر درست کنیم. مربایی که بافت گلابی ها توش حفظ میشه و عطرش کل خونه رو پر میکنه. اگر دنبال یه مربای خاص و متفاوت برای صبحونه هستید، این ویدیو رو از دست ندید. سلام به روی ماهتون، امیدوارم حالتون حسابی خوب باشه. بریم با هم دیگه مراحل تهیه یه مربای گلابی درسته رو ببینیم. فقط قبلش ممنون میشم با لایک و سابسکرایب از کانال حمایت کنید. خب برای شروع به 1.5 پیمونه آب، 500 گرم شکر اضافه میکنم. میذارم روی حرارت متوسط بمونه تا شکر کاملا حل بشه. خب تو این فاصله 6-7 تا دونه گلابی سفت و سالمی که شستم و پوست میکنم و دومش رو جدا نمیکنم تا مربامون خوشگل بشه. دوستان اگر به لوازم کاربردی آشپزخونه و وسایلی که کار آشپزی رو راحت تر میکنه علاقه دارید، میتونید به لانی شاپ هم یه سر بزنید. ما اونجا محصولات کاربردی آشپزخونه و لوازم خونگی رو با اطلاعات کامل معرفی میکنیم و تخفیف‌های ویژه رو هم توی کانال بله و تلگرام اعلام میکنیم. خب برگردیم به ویدیو. میتونید 4-5 تا دونه هل یا مثل من پودر هل بنزین نصف قاشق چایخوری و یه تیکه چوب دارچین به شربت مربا اضافه کنید. زمانی که شربت داره غلیظ میشه با فرچه یه مقدار آب لیمو اطراف قابلمه میکشم تا شکرک نزنه. شربت که یه مقدار غلیظ شد، گلابی های درسته رو داخلش قرار میدم. همونطور که دیدید ته گلابی ها رو هم با چاقو گرفتم. میتونید چند تا سوراخ هم با خلال دندون بزنید تا شربت راحت‌تر داخلش نفوذ کنه. 40-50 دقیقه میذارم روی حرارت ملایم بمونه تا غلیظ شه. اگر دیدید گلابی هاتون پخته و شربت به غلظت مناسب نرسیده، گلابی ها رو از داخلش بیرون بیارید. اجازه بدید شربتتون غلیظ‌تر بشه. مجدد گلابی ها رو داخلش بریزید. تست غلظت بگیریم. یه دونه بشقاب توی فریزر گذاشتم. یه مقدار از شربت مربا داخلش میریزم. اگر به راحتی سرازیر نشد، به غلظت رسیده و حالا وقتشه که زعفران دم کرده اضافه کنم. دوست عزیزم اگر این ویدیو براتون مفید و کاربردی بود، لطفاً در پایان لایک کنید. اگر عضو کانال نیستید افتخار بدید دکمه سابسکرایب رو بزنید و این ویدیو رو با دوستانتون هم به اشتراک بذارید. ممنون. یه مقداری گذاشتم روی حرارت بمونه. فقط مراقب باشین که گلابی ها له نشه. در آخر هم برای شفاف شدن جلوگیری از شکرک زدن یه قاشق غذاخوری آب لیمو میریزم. حرارت رو خاموش میکنم. در گمش یه دمکنی میذارم و اجازه میدم تا کاملا خنک شه. خنک شد توی شیشه تمیز و استریل بریزید و توی یخچال یا فریزر ازش نگهداری کنید. این مربا فوق العاده خوشمزه است و کنار اون شربت فوق العاده لذیذ گلابی که بهتون میده. پیشنهاد میکنم حتما این مربای خوشمزه و شربتش رو تهیه بکنید و از خوردنش حسابی لذت ببرید. اگر درست کردید حتما نظرتون رو توی کامنت برام بنویسید ببینم خوشتون اومده یا نه. خیلی ازتون ممنونم که تا آخر ویدیو با من همراه بودید. تا ویدیوی بعدی خیلی مراقب خودتون باشید و خدا نگهدار.